و همصدایی ایجاد شده مهمترین سرمایه و دستاورد معلمان در مبارزات روزهای اخیر بوده که باید آگاهانه تقویت بشه. فلج کردن ماشین سرکوب جمهوری اسلامی و عقب راندن تجارتخانه آموزشی و مقابله با اخراج و پرونده سازی ها تنها با اتحاد قوی و به میدان آمدن وسیع معلمان ممکن میشه و حمایت همه مردم. و همچنین ناگفته نمونه که حمایت زیبای دانش آموزان رو داشتیم از معلمان خودشون، تقویت عنصر همبستگی در مراکز آموزشی بسیار شورانگیز بود. ما به شعور و آگاهی سیاسی بالای دانش آموزان درود می‌فرستیم از همینجا و از آموزش معلمان با دغدغه نان که باید حق رو باید گرفت و باید نگفت و همچنین باید پرسشگر بود. جوانان سرمایه انسانی و آینده ساز ما جامعه ما هستند که باید، یعنی حقشونه که آموزش مناسب و با کیفیت و رایگان رو داشته باشند. ما به مبارزه و اتحاد معلمان درود می‌فرستیم و خواسته های به حق اونها آموزش رایگان و با کیفیت و استاندارد علمی برای همه دانش آموزان کشورمون و حقوق جوابدهی نیازهای زندگی و امنیت شغلی رو در مقابله با مافیای آموزشی که تاجروار آموزش رو از یک حق به یک امتیاز تبدیل کرده و همچنین لغو قوانین آپارتاید جنسی در مراکز آموزشی رو در واقع همصدایی می‌کنیم. ما همصدا هستیم با کارگران، معلمانمون و جمهوری استبداد اسلامی رو بانی و مسبب این اوضاع مشقتبار می‌دونیم. و اما در خبرهایی که اخیراً شنیدیم و به استحضار شما عزیزان رسید که از طریق صدا سیمای حکومت جمهوری اسلامی یک فیلمی رو علیه گوهر عشقی مادر ستار بهشتی ساختند. از ستار بهشتی از قربانیان شکنجه در زندان‌های ایران هست. تلویزیون حکومتی ایران در گزارشی درباره مسئولیت او به دروغ ساخته و اون رو در کانال شبکه 2 پخش کردند و به دروغ گفتند که در روز حادثه گوهر عشقی در حال رفتن به بیمارستان برای تزریق واکسن دوز دوم بوده، در حالی که گوهر عشقی نسبت به این مسئله واکنش نشون دادن و در همونجا از مسئولان در اینستاگرام، در یک برنامه اینستاگرامی که در حساب اکانت مسیح علی‌نژاد بود، اونجا اعلام میکنه که از مسئولان حکومت من این پرسش رو میپرسم زمانی که ستار بهشتی زیر شکنجه کشته شد دوربین نبود که قاتل او رو به من نشون بده. این همه جوان در خیابان ها در خون غلتیدند، دوربین نبود. بعد گوهر عشقی همونطور که شما عزیزان میدونید روز پنجشنبه 18 آذر بنابر برنامه هفتگی خودش راهی مزار فرزندش ستار بهشتی بود که از پشت سر مورد حمله افراد ناشناس سوار بر موتور قرار میگیره و از ناحیه سر و صورت شدیداً مجروح میشه. و همچنین گوهر عشقی در واکنش به این گزارش دروغی که از صدا و سیمای حکومت جمهوری اسلامی آمده اعلام میکنه که خامنه‌ای قاتل فرزند منه و جمهوری اسلامی کاری جز دروغ، فتنه و کشتن جوانان ما نداره. واکنش مادر پژمان والیپور هم به گزارش دروغین صدا سیما درباره گوهر عشقی بوده. اعلام کرده که شما که در هر کوچه و خیابان فرسی دوربین‌های حرفه‌ای دارید، پس چرا 2 ساله که من فریاد میزنم فیلم دوربین بچه من که سر خیابان اصلی هم اینو زدید نشونم بدید، چرا کاری نمی‌کنید؟ چرا نشان نمیدید 26 آبان 98 از ساعت 7:30 تا 8 توی اون خیابون چی گذشته؟ لعنت و نفرین بر این همه ظلم و ظالم که حاضرین برای بقای خودتون روی خون وایسین و این همه دروغ بگید. و اما قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل روز پنجشنبه 16 دسامبر پیشنویس دومین قطعنامه در موضوع وضعیت حقوق بشر در ایران تحت حاکمیت جمهوری استبداد اسلامی با 78 رأی موافق، 31 رأی مخالف و 69 رأی ممتنع تصویب شد که در آن خواستار آزادی بازداشتی‌های اعتراضات در این کشور میشه و نسبت به آمار بالای اتهام اعدام از جمله
بر اساس اعترافات اجباری به شدت ابراز نگرانی کردند. اما در مقابل دبیر ستاد به اصطلاح حقوق بشر قضایی خامنه‌ای کاظم غریب‌آبادی در واکنش نسبت به 68مین محکومیت قطعنامه نقض فاحش حقوق بشر در جمهوری اسلامی میگه این موضوع هیچ مبنایی نداره و کاملا به دور از واقعیت است. قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران نه تنها شکنجه رو منع میکنه بلکه اقرار ناشی از شکنجه رو هم ممنوع میکنه. وی در واکنش به این قطعنامه در مورد حجم اعدام‌ها در جمهوری اسلامی هم اضافه میکنه که در این قطعنامه از حجم اعدام‌ها در ایران انتقاد شده. باید توجه کرد که موضوع ممنوعیت اعدام یک پدیده غربی است. آیا اگر مجازات اعدام در قوانین کشورهای غربی نقض شده باید به تمامی کشورها تسریع پیدا کند و یک استاندارد جهان شمول شود؟ غریب‌آبادی وقیحانه با بیان اینکه حکم دار و اعدام در جمهوری اسلامی رده سنی نمیشناسه در توجیه اون گفته باید میان اعدام و قصاص تفاوت قائل شد، چرا که اعدام حق حکومته اما قصاص حق اولیای دم. و همچنین او رذیلانه تراش کرد که نظام شکنجه و اعدام حکومت خامنه‌ای رو توجیه کنه و گفته بارها گفتیم هر کس ادعای شکنجه شدن داره به مراجع پیشبینی شده در نظام قضایی و ستاد حقوق بشر مراجعه کنه و ما به جدیت موضوع رو پیگیری کنیم. و اما خبر دیگه در ارتباط با در واقع یک هشدار هست. هشدار از طرف استاد دانشگاه علامه طباطبایی فرشاد مومنی هستش که در جلسه در واقع در مورد لایحه بودجه سال 1401 اظهار کرده که کانون‌های بحران آفرین در اقتصاد سیاسی ایران از حدود متعارف فراتر هستند و این مسئله برای لایحه بودجه 1401 ابعاد اهمیت بیشتری رو پیدا میکنه و اعلام کردن که پارادوکس اصلی نظام حکمرانی کنونی ما این هست که در شرایطی که کشور با انبوهی از بحران‌ها روبروست و نیازی که اراده بیشتری برای اعتماد بخشی در دستور کار قرار بگیره متاسفانه در عمل عکس این روند در دستور کار قرار گرفته. این استاد دانشگاه علامه طباطبایی گفته مسئولیت پذیری حکومت هم در امور حاکمیتی بوده سقوط گذاشته و امنیت داخلی با این وضعیت در معرض تهدید شدید حتی شدیدتر از بازه سالهای 96 تا 98 قرار میگیره. بودجه با بحران شدت بخشی به رکود همراه با اراده خطرناک به شدت بخشی به تورم در حد تحریم کنندگان تنظیم شده و پتانسیل های شدید تورمزایی در صنعت است و هر ثانیه اصرار بر تداوم روندهای کنونی میتونه هزینه‌های غیر قابل جبرانی رو برای کشور داشته باشه. سپاسگزارم از توجه شما. من در ادامه همراه شما